تو این ویدیو میخوایم این موزیک رو با استفاده از میکس تبدیل بکنیم به این موزیک. درود، من بیژن هستم و امروز میخوایم یک پروژه رو به طور کامل میکس بکنیم و تمام مراحلی که باید توی میکس یک پروژه انجام بدید و پله به پله بریم جلو. یه نکته خیلی مهم و جدی در مورد این آموزش، قبل از اینکه این آموزش رو ببینید لطفاً و حتماً تمام ویدیوهایی که من توی توضیحات این ویدیو میذارم رو ببینید. پیش نیازهای این ویدیوه. ما توی این آموزش میخوایم لول بندی انجام بدیم که قبلا یه ویدیو در موردش گذاشتم. در مورد لول بندی خیلی نکات هست که باید بدونید، اونجا گفتم دیگه، اینجا دوباره نمیگم چون وقت ویدیو خیلی گرفته میشه. میخوایم اکولایز بکنیم که شما باید با بازه‌های فرکانسی آشنا باشید، اونو هم یه ویدیو گذاشتم حتما ببینید. میخوایم اختلال فرکانسی رو رفع بکنیم که در مورد اونم ویدیو گذاشتم و کلی آموزش هستش که شما قبل از این ویدیو حتما باید ببینید. اصلا هم برای بازدید و ساعت تماشاش و اینها نمیگم، چون کلا این موضوعی که ما داریم، آهنگسازی و میکس و مسترینگ و اینها، بازدید یا ساعت تماشا زیادی نداره. فقط برای اینکه بهتر یاد بگیرید و بهتر از این ویدیو استفاده بکنید، یعنی کل مطلب رو بگیرین. باید اونها رو حتما بدونید که من اینجا مثلا دارم یک فرکانسی رو حذف میکنم، شما بدونید من چرا دارم این کار میکنم. بریم، من یه پروژه اینجا دارم. این پروژه رو من کلا برای همین آموزش‌های یوتیوب تنظیم کردم، برای آموزش میکس وکال با نکتار، وکال خالی. جالب نبود، یک تنظیمی روش زدم و الان هم باز دوباره برای آموزش میکس پروژه فکر کردم این گزینه مناسب باشه. ببینید من یه تیکش رو پلی میکنم، حالا بخش وکال یا گیتارش فرق نمیکنه. میبینید که خیلی صدا قاطی پاتیه، دیستورت به شدت داره میشه، کیک و بیسمون داره با هم تداخل پیدا میکنه و داغونه. اینا هم بگم بچه‌ها، من اینها رو قبل از اینکه خروجی بگیرم لاین به لاین، بعضی صداها رو، بعضی فرکانس‌ها کثیفش رو گرفتم که دیگه اینجا زیاد وقت نذاریم. بیشتر در مورد میکس پروژه، اینکه چطوری صداها رو با هم میکس بکنید، چه چیزا رو رعایت بکنید و زیاد روی نتیجه این کار فوکوس نکنید، چون مسلماً میکسی که توی نیم ساعت برای آموزش زده بشه میکس خیلی پرفکتی نیستش و بیشتر مطالبی که میگم و اصل موضوع رو از توی آموزش بکشید بیرون. ما اول همه اینها رو من سلکت میکنم و یک کمی میکشم پایین ولوم کل پروژه رو، چون خیلی صداش زیاد بود. کلا ما هیچی هدروم نداشتیم و داشت دیستورت میشد. یه دونه لیمیتر هم میذاریم سر راش، چون کلا در مورد میکس نمیخوام، در مورد مسترینگ نمیخوام زیاد توضیح بدم، فقط صدامون دیستورت نشه یه کمی. خب ببینید، اولین چیزی که من به نظرم خیلی زیاد بود ولوم پیانومون بود که یکم کمش کردم و صدای وکالمون. خب ببینید، لول بندی و اکولایز و اینا همه یک سره شما در طول میکس باهاش درگیرین. اینطوری نیستش که بگی الان من اکولایز میکنم، خب اکولایز تموم شد برم سراغ کمپرس تموم شد برم سراغ لول بندی. اینطوری نیست. شما دارین اکولایز میکنین، یهو به نظرتون میاد که صدای مثلا فلان پرکاشن زیاده، یا صدای وکال چقدر کمه، یا بم لیدم زیاده. اینها رو یک سره گوشتون باید باهاش درگیر باشه. ببینید من میام روی کیکم، اول وکالمو یه لحظه میوت میکنم. ما کیک و کلپ و بیسمون، کلپمون بیسش زیاده، فرکانس‌های لومون زیاده، کیکمون احساس میکنم اگر یک کمی ما بیایم فکر میکنم یک کمی این فرکانس‌ها رو بگیریم بهتره و یک کم هم میتونیم کمپرسش بکنیم، چون یک کمی ادامش زیاده، میخوام اتکش کمی بیشتر بشه. خب ببینید داره تا 6 یعنی داره تا 3 میاد. ما اینو روی هم 6 هم اگر بذاریم خوبه، نمیخوام خیلی کمپرس زیاد بکنم. اون آموزشایی که میگم ببینید برای اینه، مثلا کمپرسور رو شما دیگه باید بدونید چطوریه. یکم بیشتر میکنم. خب دیگه خیلی روی ایناش وقت نمیذارم. بعد از این من میخوام اینو با بیسم سایدچن بکنم. بیسم هم خیلی صداش الان مزخرفه، حتما باید بریم یه اکولایز و نمیدونم یه سری کارا باهاش بکنیم.
میام اینجا یه دونه لیمیتر، ببینید اگر میخواین که کمتر معلوم بشه بیس داره میره پایین، اول از همه که یک راه دیگه است، شما میتونید با استفاده از فرمولا کنترلر وصلش بکنین به EQ2 و فقط فرکانس های بیس بره پایین. ولی من اینجا نمیخوام، یعنی دوست دارم شنیده بشه که داره سایت چین میشه، به نظرم کارو قشنگتر میکنه. با استفاده از لیمیتر این کارو انجام میدم. ولی اگر خواستین کمتر معلوم بشه، این ریلیز رو میتونید کم کنید که فقط اتک اولش باشه. ببینید من اینو روی همین حد میذارم. مثلا بیسم الان به تنهایی مشخصه که من یه دونه ساترن اگر بیارم میتونم خیلی صداشو بهتر کنم. الان صداش کمی لاغر و تو خالیه. ما فرکانسای لو مید رو یکم افزایش میدم. ببینید آها، ببین الان جون گرفت قشنگ. دقیقاً یه همچین چیزی رو میخواستم و احساس میکنم یک کمی فرکانسای هایش خیلی خب مشخص که الان خیلی بهتر شد. بیسمون حجم گرفت، یک کمی نزدیکتر شد به اون چیزی که از بیس میخواستم. با استفاده از سچوریشن و یه دونه اکولایزر ما اومدیم این کارو کردیم. سایت چنش هم کردیم با کیک. کلپ هم حالا اینها رو بعدن هی در طول مسیر میگم. مثلا بیسو الان شاید من متوجه نشم، بعدن در کنار بقیه صداها بگم که فلان فرکانس کمه یا زیاده، باز بیام هی دستکاری بکنم. خیلی خوب. کلپمون فرکانس‌های لوش یکم زیاده، یعنی من توی این تنظیم نمیپسندم همچین چیزی رو. ببینید خیلی خوب. الان میبینید که چقدر کیک و بیس و کلپمون کنار هم هماهنگتر و بهترن، یعنی با همدیگه تداخلشون خیلی کمتر شده. یه چیز دیگه که تو تداخل میتونه کمکتون بکنه همین دیبی متر مستره که این بغل هست. یعنی وقتی تداخل با هم پیدا میکنن صداها، یهو ولوم میره بالا، دیستورت میشه، میره بالا. وقتی شما میبینید ولوم نمیره بالا، یعنی کیک و کلپ روی هم میان و ولوم خیلی نمیره بالا، یعنی با هم تداخلی ندارن. یا کیک و بیس با هم اجرا میشن ولی ولوم خیلی نمیره بالا، یعنی تداخلشون کمتره. میرسیم به اینجا. اینا به نظرم اوکی هن. الان روی اینا اصلا وقت نمیذارم. رایدمون رو میتونیم یکم استریوشو باز بکنیم، یعنی یکم سایت تر بشه، از بغلا صدا بیاد. از همین استریو ایمیجری که اینجا ما داریم میتونیم استفاده بکنیم. دیگه ایمیجر جدا براش باز نمیکنم. اینو هر چقدر بیاریم به سمت چپ صدا ساید میشه و هر چقدر بیاریم به سمت راست صدا مید میشه. ببینید اوکی. حالا من اینو مثلا روی همین حدود میذارم. یه نکته دیگه ای که همیشه گفتم بازم میگم یادتون باشه، تکلیفتون روشن باشه. الان توی این موزیک، توی این سبک چی اولویت شماه، چی اولویتش کمتره، چی مثلا هدف پیانو چیه، هدف پد چیه، کیک چقدر باید شنیده بشه. یعنی برای همه اینها باید برنامه داشته باشی توی ذهنت، یک فضایی توی ذهنت داشته باشی. همینطوری الکی اگر شروع بکنی فقط داری وقتتو هدر میدی. تکلیفتون روشن باشه. الان من میدونم که توی این موزیک الکترونیک وکال هدف اصلی نیست. قرار نیست صداش انقدر زیاد باشه که خیلی شنیده بشه، جزئی از تنظیمه. یعنی وکال باید قشنگ هضم کار باشه، اون وسط باشه، نه که بالا باشه. خیلی خب بریم بعدی. ما همینطوری داشتیم میرفتیم. خیلی خب من این پیانو رو فکر میکنم یک اکولایزی میخواد. این دفعه میام از فاب فیلتر استفاده میکنم چون یک فرکانس اینه فکر میکنم. و
و میام اینو یک لوکات میزنم، چون ما پیانو، لید یا هیتمون اینها رو ما فرکانس های لو رو نمیخوایم، چون با بیسمون تداخل پیدا میکنه. و اینکه لوکات هم چقدر باشه خیلی مهمه، چون تو یک صدا ما لوکات رو تا اینجا میاریم، تو یک صدا تا اینجا میاریم، چون حجم اون صدا ممکنه از بین بره. باید حواستون خیلی باشه. مثلا توی این پیانو فکر میکنم خوبه. کلن پیانویی هم نیستش که ما حجم لازم داشته باشیم و در کل اصلا حجمی هم نداره. یعنی این فرکانس هایی که من گرفتم بود و نبودش هم زیاد فرقی نمیکرد. فکر میکنم الان بهتر شد. این هیتمون خیلی الان کار داره. ببینید مثلا فرکانس های لوش خیلی زیاده. ببینید نمیخوام خیلی صداش جلو باشه، خیلی بالا باشه. برای اینکه صدا بره عقب‌تر فرکانس هایش رو یه کمی کمتر میکنم و ولومش هم خیلی نمیخوام زیاد باشه، میخوام اون پشت باشه. چرا؟ چون وکال داریم. وقتی وکال داریم این اگر فرکانس هایش زیاد باشه با فرکانس های وکالمون قاطی میشه، نه وکال خوب شنیده میشه، نه این کلا موزیک کثیف میشه. یک صدای دیگه الان داره تو گوشم میزنه. اینو میخوام با استفاده از فاب فیلتر اینه. خب میریم سراغ این آپلیدمون. این یک حالت اینطوری هی اوج میده هی میریزه، هی اوج میده هی میریزه. ولی ببینیم چطوریه. این فکر میکنم یه کمی کارش بیشتره، چون حجم باید داشته باشه. ببین تا اینجاها اوکیه. فکر میکنم خیلی جون نداره، خیلی اون هیجانی که میخوامو به کار نمیده. میخوام از یک پلاگینی الان به ذهنم اومد، بله، سانگودایزر خود اف ال استودیو. این پلاگین خیلی باحاله و خیلی مواقع مثل همین شرایط که الان توشیم میتونه کمک‌های زیادی بکنه. ببینید فقط الان صدا رو یه کمی داره یه جوری میکنه، فکر کنم برای اینکه خروجی ویو گرفتم. یه دونه ساترن هم دوباره میخوام یه سچوریشن بهش بدیم. مثلا یه همچین چیزی الان یه کمی هیجانش بیشتر. ببینید این فرکانس ها رو ما نمیخوایم چون با بیسمون تداخل میکنه. ببینید اصلا شنیده هم نمیشه. بهتره که این بازه رو بدیم به هم بیسمون. کلا این بازه رو بقیه صداها توش زیاد دخالت نکنن. ببینید خب ببینیم تو کار بشنویم. فرکانس هایش یکم زیاده. ما اگر وکال رو پخش بکنیم کلم هم احساس میکنم صداش یکم زیاده، کم میکنم. وکالمون رو بیایم یک اکولایز روش بزنیم، چون الان که دارم میشنوم خیلی یک فرکانس های لو میدش کمی زیاده. این وکال رو یه بار دیگه ما میکس کردیم با استفاده از نکتار. اون ویدیو رو حتما احتمالاً دیدین، اگه ندیدین حتما ببینید. ولی الان خب یک کمی سرسری‌تر میریم جلو، چون نمیخوام زیاد روش وقت بذارم. از پریست‌های خودش این پریست خیلی خوبه، ولی من اینو میارم پایین.
go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. یه فرکانس دیگه اینجا. Never hear what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear what I say. Never hear what I say makes me feel to go insane. I am done. خیلی خب، برای کمپرس کردنش هم من از کمپرسور خود FL استودیو یعنی از لیمیتر ترجیح میدم استفاده بکنم. سرعتش خیلی بالاتره، یعنی سریعتر. فکر میکنم الان یه کمی بهتر شد. خیلی نمیخوام کمپرس بشه چون وکالش از این وکالای مال پک ونجنس و ایناهای کلا خودش خوب هست و زیاد سیخش نمیزنم. هرچی باید بیشتر اینا رو سیخ بزنی بدتر میشه. یکم ولومش رو بیشتر میکنم چون خیلی ولومش کمه. خب حالا تو کار بشنویم. فکر میکنم هنوز خیلی خوب شنیده نمیشه وکاله. ما توی اون ویدیو نکتار اومدیم بهش چی بود اسمش یادم رفته، هارمونی دادیم، یعنی چند صدایش کردیم که توی این کار خیلی جوابه. منم دوباره همین نکتار رو میارم، خیلی سریع یه هارمونی بهش میدیم و از DS هم استفاده میکنیم اگر لازم باشه. یه ذره لازمه. و هارمونی رو میاریم. ببینید اینو من میارم یه اکتاو بالا، اینو هم یه اکتاو میارم بالا. میکسش رو یکم کم میکنم روی همین 75 اوکیه. و یه کار دیگه هم که میتونین بکنین، حالا من یه ویدیو برای همین بک وکال ساختن و کارهایی که با وکال میشه انجام بدین، زیر صدا و اینها میسازم، ولی الان یکیشو بهتون بگم. ببینید میتونین بیاین اینو روت بکنید به یک اینزرت خالی. بعد این اینزرتتون، حالا من اینو قطع میکنم که فقط از توی این اینزرتمون بشنویم. بیاین از اینجا استریو شیپر که یکی از پلاگین‌های خود FL، استریو انهانسر هم همین کارو میکنه. ببینید صدا رو یکم باز میکنم. میام از اینجا هم بهش یک 40 میلی ثانیه دیلی میدم. حالا بشنوید ببینید چی شد. I hear what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear what I say. Is it me who wants to play? Are you here to make me stay? حالا این ولومش رو دیگه الان شاید دقیق نتونم تنظیم کنم، ولی به هر حال این یه تکنیک خیلی جوابیه. میتونید بیاید از پیچر هم استفاده بکنید روش. I hear what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. اوکی. یک ریورب و دیلی هم میخواد. من به این میام یک دیلی و ریورب هم سریع میدم. مثلا اینو میذارم اینجا حدوداً، ولومش میگم خیلی کم باشه، تونش رو یکم باز میکنم، کاتافش رو یکم میبندم، اینا هم یکم میاریم اینجا. دیلی و ریورب هم من توضیح دادم، آموزشش اینا همه رو تو توضیحات میذارم، ببینید حتما ببینید. پنش رو یکم باز میکنم. ریوربمون هم از خود همین ریورب FL استودیو خیلی سریع میایم اینجا، اینو تا اینجا میاریم. صدای این آپلیدمون یه کمی فرکانس هایمون زیاده. من میخوام یک اینجا اینو میخوام یک میک داینامیک از اکولایزرمون میگیرم و اینجا ببینید خب ببینید الان کلپمون احساس میکنم یک کمی میبینید که الان قشنگ هضم کار شد، یک کمی رفت
عقب‌تر. Hear what I say makes me feel the خب ببینید من احساس میکنم این صدای آپلیدی که من اینجا نوشتم این هنوز یه کمی فرکانسای لو میدش زیاده. Right here to what I say makes me feel to go insane. Saying I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear to what I say. Right here to what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear to what I say. خب Right here to what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear to what I say. Is it me who wants to play? Are you here to make me stay? Left me standing in the rain. Never hear to what I say makes me feel to go insane. I am done with all. Never hear to what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear to what I say. یکم شفافیتشو بیشتر میکنم کلپمون. Rain. Never hear to what I say makes me feel to go insane. I am done with all your games. خب ببینید الان گیتارمون هم اومد. خیلی افتضاحه. همین الان بدون اینکه تو کار بشنویم معلومه که باید فرکانس‌های لوش رو یکم کم کنیم. ببینید من ترجیح میدم از همین اکولایزر فاب فیلتر الان استفاده کنم. فکر میکنم راحت تر باشم. ببینید من اینو لوکاتش رو ببینید تا کجا زدم، چون الان توی این موزیک فکر نمی کنم واقعا اصلا لازم نداریم از این به پایینشو و بیس اضافی داره. ببینید نه ببینید ما توی گیتار الکتریک این بازه، آره این بازه رو بیشتر میخوایم و این بازه الان فکر میکنم تیز صداش. خب اینو میایم فکر میکنم یک کمپرس بخواد، میایم اینجا از لیمیتر کمپرسور. خب یه ریورب هم بهش میدیم چون الان خیلی خشک و خالیه. البته اینو میشه هنوز حجم بهش داد با استفاده از تکنیک‌های مختلف تو تنظیم و اینها. میتونیم ازش دوپلیکیت بگیریم، یه اکتاو بیاریمش پایین‌تر، بک وکال که نه بک گیتار براش بسازیم یا سچوریشن بهش بدیم و اینا. ولی الان من برای اینکه وقت ویدیو خیلی گرفته نشه یه دونه ریورب بهش میدم. ریورب اینو بذاریم مثلا، فکر میکنم صداش الان بهتر شد. ببینید ببینید من توی وکالم هنوز احساس میکنم میشه بیام اینجا اینو بیارم اینجا. آها ببینید توی وکال یه کار دیگه که میتونیم بکنیم من یادم رفت، میتونیم بیایم اینو یکم واید بکنیم مثلا همین 15. Wants to play? Are you here to make me stay? Left me standing in the rain. Never hear what I say. Makes me feel to go insane. I am done with all your games. I am done with all your games. Never hear what I say. Is it me who wants to play? Are you here to make me stay? Left me standing in the rain. Never hear what I say. Makes me feel to go insane. I am done with all your games. خب من بیشتر از این دیگه روی این وقت نمیذارم. فکر میکنم الان به یه حد قابل قبولی رسید. مسلما این میکس الان بهترین میکس که برای این پروژه میشه زد نیست، چون بهترین میکس برای این پروژه یه هفته 2 هفته زمان میبره. مثلا من الان گوشام خسته شده، عادت کرده به این صداها. بعدن که میام شاید خیلی ایرادا، شاید الان شما که میشنوید خیلی ایرادا باشه. البته اسپیکرهای من با هندزفری و اسپیکری که شما دارین گوش میکنین فرق میکنه، اینا هم باید در نظر داشته باشید. ولی به هر حال اصلو فکر میکنم متوجه شدید. توی میکس مهمترین موضوع هماهنگی صداها با همدیگه است. یک صدا به تنهایی هر چقدر صداش قشنگ باشه
مهم اینه که کنار بقیه صداها صدای قشنگی بده، چون مخاطب اون صدا رو به تنهایی نمیشنوه، داره توی موزیک میشنوه. پس مفهوم میکس اینه که شما این لیدو بیای با توجه به پیانو و بیس و وکالت میکس بکنی. میکس یعنی این که من یک فرکانس کثیفی رو قبلا گرفتم چون جزء میکس نبوده اصلا، یعنی اون صدا به نظرم اون فرکانس رو لازم نداشته برای این موزیک، این تنظیم، و من اونو از قبل گرفتم زودتر. ولی اصل موضوع لول بندیه که لول هر کدوم از صداهامون چقدر باشه با توجه به اهمیتشون، سبک موزیک و حس موزیک، کدوم دورتر باشه، کدوم نزدیکتر باشه، کدوم فرکانس رو این صدا نداشته باشه چون اگه داشته باشه با این صدا قاطی میشه، و هر بازه فرکانسی رو سعی کنید اختصاص بدید به یک صدا. مثلا من توی بیسم خب فرکانس های ساب مال بیسه، توی تمام صداهای دیگم اومدم اون بازه رو کات کردم چون اون بازه رو اختصاص دادم به بیس. یا مثلا توی وکالم چون فرکانس های زیاد دارم، وکالم شفافه زیاد گرم نیست، اومدم توی بقیه صداهام فرکانس های و همینطور که میبینید کم کردم. پس یعنی میکس با توجه به بقیه صداهای. خیلی خب بیشتر از این صحبت نکنم، فکر کنم تایم ویدیو زیاد شده باشه. البته اشکال نداره چون موضوع مهمی بود، خیلی هم تا حالا به من دایرکت و کامنت و اینا گذاشته بودین دیگه، گفتم بسازم، ولی لازم بود که قبلش اون ویدیوهای دیگه رو بذارم. نمیشد من اول بیام اینو بگم بعد بیام بازه‌های فرکانسی رو به شما بگم یا راههای از بین بردن تداخل فرکانسی رو بگم یا لول بندی رو بگم. بعد اول اونا رو میگفتم که شما از قبل اونا رو دیده باشین، یاد داشته باشین، که الان اینو که میذارم دیگه یک جنبندی باشه، کلا نتیجه گیری بشه و یه چیزایی از میکس تونسته باشم بهتون کمک بکنم که یاد بگیرید. دمتون گرم که ویدیو رو دیدین. مثل همیشه حمایت، لایک و کامنت و سابسکرایب، نظرتون رو بنویسید برام و سوالی دارین بنویسین، تا جایی که میتونم همیشه جواب میدم. تا ویدیو بعدی میبینمتون.